مسئله 380. توی این مسئله یک هواپیما یه مدل رو نشون داده که با این قطعه‌ای که پشت سر این هواپیما هست میتونه هواپیمای مدل رو کنترل کنه و این قطعه رو به وسیله یک اهرم، یک بازویی که نیروی پی بهش وارد میشه داره کنترل میکنه. میگه اگر فشار هوا برابر با 4 ضرب در 10 به توان 5 نیوتن بر میلیمتر مربع باشه که از پشت داره به این قطعه وارد میشه، در حالتی که زاویه 15 درجه‌ای داره این قطعه میسازه با محور هواپیما، بیایید و مقدار نیروی پی مورد نیاز رو حساب کنید. بعد هم عکس‌العمل‌های افقی تکیه‌گاه‌های آ و بی رو پیدا کنید. خب برای اینکه شکل مشخص باشه من از بالا به این دریچه نگاه میکنم، به این قطعه نگاه میکنم. اگر از بالا بهش نگاه کنید شما محور هواپیما رو و دریچه رو به این شکل میبینید که و این قطعه رو به این شکل میبینید. یه قطعه داریم به این شکل که با محور هواپیما زاویه 15 درجه‌ای میسازه و اینجا هم فشار هوا داره بهش وارد میشه. این دریچه این قطعه هم حول این نقطه در حال دوران هست و اینجا هم ما یک قطعه داریم که داره نیروی پی بهش وارد میشه. این نمای بالای این مجموعه هست. خب میگه مقدار نیروی پی رو حساب کنیم. خب ما برای اینکه مقدار نیروی پی رو حساب کنیم اول میایم فشار هوا رو تبدیل به نیرو میکنیم. فشار هوا رو اگه بخوایم تبدیل نیرو بکنیم بایستی فشار رو ضرب در مساحت بکنیم. خب میتونیم بنویسیم فشار ضرب در مساحت یا به جوری بنویسم نیروی این در نیرویی که داره به این قطعه وارد میشه فشار ضرب در مساحت. خب فشار ضرب در مساحت، فشار چقدر هست؟ فشار هست 4 ضرب در 10 به توان منهای 5 ضرب در مساحت این قطعه چقدر هست؟ مساحت این قطعه هست 16 به اضافه 32 میشه 48 ضرب در ارتفاعش هم 12 به اضافه 42 میشه 54 به اضافه 26 میشود 80 ضرب در 80. خب میتونیم مقدار نیرو رو اینجا حساب کنیم. مقدار نیرو رو حساب کنم میشه 4 ضرب در 10 به توان منهای 5 ضرب در 80. مقدار نیرو میشه ممیز 1536. پس ممیز 1536 نیوتن داره نیرو وارد میشه به این دریچه، به این قطعه. خب حالا میتونم حول این نقطه محور لولاها به اصطلاح حول این نقطه گشتاور بگیرم. اگر گشتاور بگیرم این مقدار نیرو هم دقیقاً توی مرکز سطح این مساحت وارد میشه دیگه. خب پس می نویسم سیگما ام حول آ بی برابر با 0 و چی به من میده؟ میشه مقدار نیرو ممیز 1536 ضرب داره. خب فاصله این نیرو تا لولا میشه نصف این طول، چون وسطش روی مرکز سطحش داره نیرو وارد میشه، میشه 48 دوم میشه 24 ضرب در 24 میلیمتر برابر با خب مقدار پی ضرب در بازو. خب فاصله این نیرو یا نیرویی که داره به این محور وارد میشه تا لولا چقدر هست؟ خب میشود اگر از بالا بهش نگاه کنیم این فاصله رو به ما داده 22 میلیمتر. پس 22 میلیمتر رو داریم ضرب در 22 منهای با این فاصله رو توی شکل داده 16 میلیمتر. فاصله اینجا رو این رو داده 16 میلیمتر و ما لازمه که این طول رو ازش کم بکنیم چون میخوایم فاصله رو تا لولا بسنجیم دیگه. خب زاویه اینجا رو هم داریم 15، پس طول این فاصله میشود 16 سینوس 15 درجه. پس میشه 22 منهای 16 ضرب در سینوس 15 درجه. خب میتونیم از این رابطه مقدار نیرو رو حساب کنیم. مقدار نیرو چقدر میشه؟ محاسبش کنم میشه ممیز 1536 ضرب در 24 تقسیم بر پرانتز باز 22 منهای 16 ضرب در سینوس 15 درجه. خب مقدار پی میشود ممیز 206 نیوتن. پس نیرویی که لازمه ممیز 206
نیوتن هست. خب حالا بریم سراغ عکس‌العمل‌های تکیه‌گاه‌ها. اینجا ما توی تکیه‌گاهی که اینجا داریم دو تا دونه عکس‌العمل داره. یکی عکس‌العمل اسمشو بذاریم مثلا B FB، یکی هم اسمشو بذاریم FA. خب حالا نیرویی که داره وارد میشه به این قطعه به این شکل هست، در صورتی که ما عکس‌العمل رو نیرو بایستی توی این جهت در جهت خود قطعه پیداش کنیم، ولی نیرویی که الان ما داریم به این شکل هست. خب پس اول میایم تجزیهش میکنیم این نیرو رو. اگر اینجا نیروی P داشته باشیم، نیروی این سمت هست P کوسینوس 15. پس میام و اینجا این نیرو رو می نویسم P کوسینوس 15. خب از این طرف ما این دوتا نیروهای تکیه‌گاهی رو داریم، اسمش رو گذاشتیم FB و FA. خب میتونیم خیلی ساده بیایم حول B گشتاور بگیریم. پس می نویسم سیگما M حول B برابر با 0. ببینیم چی به ما میده. میده FA ضرب در بازو FA ضرب در بازوش چقدر هست؟ فاصله شون که 42 میلیمتر مساوی هست با پی که مقدارش هست ممیز 206 ضرب در کوسینوس 15 رو داشتیم. پی کوسینوس 15 ضرب در فاصلهش تا نقطه بی یه 16 تا هست و یه دونه 42 تا میشود 58. پس ضرب در 58 و میتونیم از این رابطه FA رو حساب کنیم. FA رو مقدارش رو حساب کنیم، میشه ممیز 206 ضرب در کوسینوس 15 ضرب در 58 تقسیم بر 42 میشود FA ممیز 275. این مقدار FA. خب برای FB هم میایم و مینویسم گشتاور، یا میتونم در جهت بنویسم سیگما F مثلا X برابر با 0. خب چی میشه؟ میشه یه FB به سمت راست به اضافه یه ممیز 275 به سمت راست و بایستی برابر با پی کوسینوس 15 به سمت چپ باشه. پی رو داریم ممیز 206 کوسینوس 15. میتونیم از این رابطه FB رو پیدا کنیم. مقدارش رو محاسبه کنم، میشه ممیز 206 ضرب در کوسینوس 15 منهای ممیز 275 میشود منهای ممیز 0.76. پس مقدار FB میشه منهای ممیز 0.76 نیوتن. یعنی در اصل جهت FB جهت غلطی بوده و بایستی معکوس باشه.